دیدی خواستگاری میرن شما نگاهت به پاییز چیه؟ من از پاییز بدم میاد. شما چی؟ ولی من خیلی خوشم میاد. چه تفاهم جالبه. بین ما و واقعیت ها، بین ما و آگاهی ها همیشه معمولاً یه فاصله ای هست و اونم چگونه دیدن اون واقعیت هاست. همه کوتاهی عمر رو میبینن، ولی این کوتاهی عمر رو از چه زاویه‌ای نگاه بکنیم. همه سختی ها رو دارن میبینن، این سختی ها رو از چه زاویه‌ای نگاه بکنیم. به مرور زمان این زاویه دید در انسان نهادینه میشه و آدم به اون طرز نگاه کردن عادت میکنه، به اون طرز نگاه کردن وابسته میشه. بعد دیگه این نگاه رو ممکنه نشه تغییر داد. یه جوری مثال بزنم، متاسفانه مثالم خیلی سطح پایینه. همین الان جذابترین برنامه‌های تلویزیونی تو جهان چیه؟ یکی از جذابترین، حالا اگر نگم مطلقا جذابترین برنامه‌های تلویزیونی تو جهان اینه. همه دنیا، ایران خودمون هم همین جوریه. یه بازیگر به دلیل اینکه سرشناسه، احیانا ممکنه محبوبم باشه، احیانا ممکنه محبوب باشه، محبوب بودنش فرع ماجراست، میارن بعد میخوان نگاهش رو به پدیده‌های مختلف باهاش مصاحبه کنن. فلانی بذار ببینم چی میگه، بذار چی میگه. بعد اونم بهش میگم ببین راحت باش، حرف خودتو بزن. اونم نشسته اونجا میگه من اصلا میدونی آبگوش دوست ندارم. وای آبگوش دوست نداره، چقدر جالب شد. خب بعد چی دوست داریم؟ بذار حدس بزنن بینندگان شما چی حدس میزنید؟ حالا بگو چی کفت میکنی شما، بگو دیگه. من نیمرو دوست دارم. نیمرو دوست داره، قیافت هم مثل نیمرو شده همینا. نیمرو دوست داره. چه حسی داریم موقع نیمرو؟ من نیمرو رو مثل یک کره زمینی میمونم که له شده روی مایتون. چه دید جالبی دارید. بعدش هم هیچی نمیشه، میگن او چه نگاهی، یا یا او میگن. ما هم میشینیم زاویه دید اینا رو نگاه میکنیم. ببخشید بلا تشبیه، نعوذ بالله، اصلا تشبیه نمیخوام بکنم. بعد از اون طرف خدا میفرماد بذارید من نگاهمو بگم. نسبت به همه چی نگاهمو بگم. مثلا گاهی از اوقات خدا میخواد به یکی بگه که ببین این مشکل بزرگی نیست. میگه چرا خیلی مشکل بزرگیه؟ این مشکل بزرگی نیست. خدا میدونه یواش حرف میزنه دیگه، صداش هم شنیده نمیشه. حتی من دارم یواش اجرا میکنم به نمایندگی از خدا، چون اصلا اون همینه، همیشه یواش حرف میزنه. این مشکل بزرگی نیست. نه من دارم حس میکنم، میگم این مشکل بزرگی نیست. قبول نمیکنه. میگه ملائکه یه مشکل براش بیارید بفهمیم مشکل بزرگی. بعد که مشکل براش پیش اومد میگه خدایا همون مشکل خیلی خوب بود. من که بهت گفتم اون مشکل بزرگ. یه نعمتی از خیلی نعمت بزرگیه. این الان خیلی نعمته. حالا این که معمولیه، نه خیلی نعمت باشکوهی. قبول نمیکنه. یعنی گاهی با یه بلای بزرگ میخوای تو اینو بفهمی که نگاهت خرابه ها. بعد خدای متعال در قرآن میدونید چی کار کرده؟ که قرآن میفرماد بیا من نگاه تو به عالم درست کنم. تو رو خدا به عنوان یک زرتشتی، به عنوان یک ارمنی، به عنوان یک نامسلمون، فقط به عنوان یک آدم، به عنوان یک کنجکاو، یه بار از سر کنجکاوی ببین خدا نگاهش به پدیده ها چجوریه. اصرار داره خدا نگاهش رو منتقل کنه. طرز حرف زدنش اینو میگه. اصلا کتاب به ادبیات علمی نیست قرآن.
کاملا حسیه و هی اصرار داره نگاهشو منتقل کنه. آشنا شو با خدا. بکن اومده خواستگاریت، بعد از اون طرف خدا میفرماد بذارید من نگاهمو بگم، نسبت به همه چی نگاهمو بگم.